اگه بدونی چقدر خوشمزه است هر روز درستش میکنی. با اکوکوک و آموزش فوتوفن این خوشمزه بی‌نظیر همراه باشید. داخل یک کاسه 100 میلی لیتر یا نصف پیمانه شیر گرم، 2 قاشق غذاخوری یا 25 گرم شکر، 1 قاشق چایخوری خمیر مایه بریزید و مخلوط کنید. 1 عدد تخم مرغ رو داخل یک پیاله هم بزنید تا از لختگی در بیاد. بعد نصفش رو به ترکیب شیر اضافه و مخلوط کنید. دویست گرم حدود 1 و 2 سوم پیمانه آرد سفید و 1/4 قاشق چایخوری نمک بریزید و هم بزنید تا خمیر جمع شه. اگه میخوای اولین نفری باشی که به محض آپلود آموزش جدید ویدیومون رو ببینی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. 2 قاشق غذاخوری یا 20 گرم کره اضافه کنید و 10 دقیقه ورز بدید تا یه دست نرم بشه. روش رو بپوشونید و 25 دقیقه استراحت بدید تا حجمش 2 برابر بشه. پف خمیر رو بگیرید. روی سطح کار آرد بپاشید. خمیر رو بذارید و ورز بدید. به 9 قسمت مساوی تقسیم کنید. هر قسمت رو چانه کنید. روشون رو بپوشونید و 10 دقیقه استراحت بدید. چانه ها رو باز کنید. به این صورت 2 طرف رو به هم بچسبونید. لبه هاشو با انگشت ببندید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. داخل سینی فری که کاغذ روغنی پهن کردید بچینید، روش رو بپوشونید و 25 الی 30 دقیقه استراحت بدید. به 5.5 قاشق غذاخوری یا 40 گرم آرد، 3 قاشق غذاخوری یا 40 گرم آب، نصف قاشق چایخوری شکر، نصف قاشق چایخوری سیاه دانه یا کنجد سیاه اضافه و خوب مخلوط کنید. داخل قیف بریزید. روی خمیر رو با نصف تخم مرغ باقی مونده و فرچه رومال کنید. بعد با خمیری که داخل قیف ریختید به این صورت طرح بندازید. نانها رو داخل فر از پیش گرم شده بذارید. ابتدا به مدت 8 دقیقه با دمای 150 درجه، بعد با دمای 190 درجه به مدت 12 دقیقه بپزید. بعد پخت با کره رومال کنید.
از بغل نونایی سوراخ و داخل نون حفره ایجاد کنید. داخلش رو با نوتلا یا شکلات صبحانه‌ای که توی قیف ریختید پر کنید. صبحانه یا عصرانه‌تون رو با نونای جذاب و لذت بخش به یاد موندنی کنید. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.